هذا النور شفاء صدور. گاهی نه گریه آرامت می کند و نه خنده، نه فریاد آرامت می کند و نه سکوت. آن وقت با چشمان اشک‌آلود رو به آسمان می کنی و می گویی خدایا تنها تو را دارم، تنهایم نگذار. آموختم که وقتی که ناامید می شوم، خداوند با تمام عظمتش ناراحت می شود و عاشقانه انتظار می کشد که بر رحمتش انتظار شوم. بگذار ابر سرنوشت هر چی می خواهد ببارد، ما را چترمان خداست. از زندگیم ناامید نیستم، چونان خدایی که به خاطر لبخند دادن به گلها آسمان را می گریاند. حتما روزی برای خرسندی من هم کار خواهد کرد. وقتی که غم دلت را سر و پا پخش می کند، وقتی که به اختیار اشک از چشمانت جاری می شود، همیشه سه چیز را در یاد دار. یکم، پروردگار با تو است. دوم، حالا هم با تو است. سوم، همیشه با تو است انشاءالله. میگوید زمین در زیر پا دارم همین بس، به طور سر سما دارم همین بس. نمیگویم ندارم مهربانه، خدا دارم همین بس. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.